اسلام اخوت است. اون صدر اسلام، اون شخصهای اول هم با آخر اینها مثل هم بودن، یک طور زندگی میکردن. خلیفه ثانی وقتی که در یه سفری رفت برای یکی از کشورهایی که تحت سلطش بود، نزدیک اونجا که رسیده بودن نوبت غلامش بود که سوار بشد و خلیفه پیاده افسار را بگیرد. اینطور نقل میکنند وقتی وارد شهر شدن اینطوری وارد شهر شدن، خلیفه افسار شتر را گرفته بود و داشت میبرد و اون غلام هم سوار شتر شده بود. اگر یه همچه حکومتی پیدا بشه که در صدر اسلام به واسطه قدرت اسلام و به واسطه قوه اسلام بوده است این مسائل، دیگه کسی آرزوی این را میکند که من از اهل خودم با اصل دیگه خودی باقی میموند که خودم و اجنبی، بومی و اجنبی. اصل این مسئله طرح میشه در اسلام که یکی بومی است یکی غیر بومی. بومی و غیر بومی در کار نیست، همه اسلام است و همه مسلمینند و همه برادرند و همه مثل هم هستند. اون بیاد در این شهر این برد در اون شهر، هیچ فرقی در اسلام اینها نیست. در همین قرن اول اسلام، در همین قرن مثلا 30 سال، در همین قرنهای اول 30 سال اول 35 سال اول 2 تا امپراتوری را شکست. امپراتور روم ایران فتح کردند، روم را فتح کرد. 2 تا امپراتوری را شکست داد و عقبش میزد برای اینکه عدل را در عالم و برای این فقرا، برای اینکه این فقرا را میخوردن جلوش ندید. با همین دست خالی را افتادن، لیکن قدرت روحی داشتن. مثل ما نبودن که ضعیف النفس و ضعیف القلب باشن، قدرت روحی داده بود اسلام به اونها. همین عده قدیر با همین قدرت الهی که به اونها داده شده بود و پشتوانه‌ای که اسلام دنبالش بود و دعوتی که اسلام میکرد از اینها راستندند و این 2 تا امپراتوری بزرگ را شکست دادند و فتح کردند. ایران فتح شد در زمان قبل از اینکه 30 سال از اسلام بگذرد. ایران فتح شد و روم فتح شد و مملکت اسلام رفت تا اون برای افریقا و همه جا تا اسلامیان رفت. این کسانی که اسلام در صدر اسلام بودن و اسلام با دست اینها قدرتمند شده و بحث پیدا کرده، میگن که ما میخوام که یه مملکتی باشد دموکراسی باشد. شما حساب بکنید که ببینید که اسلام، ما حساب صدر اسلام رو میخوام بکنیم که متن اسلام است، خدا اسلام و متن اسلام است. ببینید که آیا یه این حکومت اسلام و این رژیم اسلام یه رژیم دموکراسی بوده یا یه رژیم قلدری و استبداد بوده؟ این بسیاری که تاریخ نقل کرده شبیه او را در یکی از ممالک که درجه اول از دموکراسی را دارد بیارید بعد بگید که این بهتر از این. وقتی که عمر میخواست برد به مصر برای فتح کرده بودن مصر و قدرتمند شده بود اسلام تا همه جا را گرفته بودن، میخواست وارد بکرد به مصر. یه شطور بود خودش بود و یکی هم همراه. ما عمر را قبول ندادیم، اما این عمل اسلامی اون وقت بوده، یعنی وقت نقشه اسلام بوده، ولی خودش یه آدمی بوده که ما نپذیرفتیم. اما عملی که فرض این عملی بوده که نقشه اسلامی بوده، یعنی پیغمبر هم این رفتیم. شما در تمام این دموکراسی ها بیارید که اینجوری باشد که سلطان وقت که سلطنتش چند مقابل ایران بوده، چند مقابل فرانسه بوده. شما بیارید که سلطان دموکراسی که با غلام خودش اینجوری رفتار بکند که این سوار بکرد یه شطور بشد که بیشتر از این اون جمال و جلال هیچ نباشد در کار. هر سلطان که
چیزی را که بیارید دموکراسی را که بیارید اگر بخواد وارد یه مملکتی چه تحت کرده بشه ببینید با چیزی وارد این چجوری وارد اینم وارد شده در یه مملکتی که فتح شده است سوار شطور غلام است خودش حالا میدست او خودش دست درسته و افکار شطور را دارد میکشد. مردم میگن چرا ایرانی اینقدر شیفته اسلام شد؟ آخر چطور شیفته اسلام نشود؟ عمر بن الخطاب بهش خبر میدن سعد بن ابی وقاص کاخی در کوفه ساخته است. ببینید این مرد آشنا با روح اسلام چی میکند. محمد بن مسلمه که از سران صحابه پیغمبر است یک نامه به دست او میدهد، میگوید این نامه را میروی به دست سعد وقاص میدهی، ولی قبل از اون که نامه را به دست سعد وقاص بدهی بدون اینکه یک کلمه با احدی حرف بزنی افراد رو جمع کن، هیزم رو جمع کن، اون کاخ را آتش بزن، بعد هم نامه من رو بهش بده. سعد ابی وقاص نشسته است، میبیند محمد بن مسلمه وارد شد ولی حرف نمیزند. میگه یه عده بیان هیزم جمع کنن، یه عده هیزم جمع کنن، هیزم رو جمع میکنن. در جلو چشم سعد ابی وقاص اون ساختمان رو آتش زد. بعد نامه رو تعبیرش داد، دید عمر بهش نوشته است که سعد ابی وقاص دیگه باز تو میخوای اخلاق سلاطین سلطانی رو میخوای از این به بعد پیروی بکنی، با در رو به روی خودت ببندی، دیگه مردم به تو دسترسی نداشته باشن. چشمه را از اون اولش باید گرفت. حق نداری در چنین کاخها بنشینی، باید زندگیت مساوی با زندگی همه مردم باشد. ایرانی تعجب میکند وقتی که برخورد میکند با یک همچه حکومتی. در نامه‌ای که به امرهات می‌نویسد لوزیان به صحبت کن، من الان یادم نیست این جمله طایفی رو دارد که فرمود متى تعبدتم الناس لقد ولدتهم امهاتهم احرارا. امرهات از کی مردم رو درجه گرفته اید؟ همین مردمی که مادران اونها اینها را آزاد زاییده است. ثابت شد که پسر امرهات اون سیری یا اون تازیانه رو دارد دستور داد به حکم اسلام حق قصاص دارد. تازیانه بدهد پسر تو باید تازیانه تو بخورد. چطور؟ پسر خودش را یه دفعه میگه مجازات کرد. اینو میگن قانون قدیم. پس اگر قانون قدیم شد متنفذها در قانون اثر نمیتونن بیشترن، نمیتونن متنفذها قانون رو نقض بکنن. از این معنی عدالت است.